مادر بزرگ عطر برنج شمال بود، کم بود نان سفره‌اش اما حلال بود. مادر بزرگ عطر برنج شمال بود، کم بود نان سفره‌اش اما حلال بود. در دست‌های ظرف گل سرخیش مدام یک قاچ سیب و چند پر پرتقال بود. یادش به خیر آمدن از خانه عزیز بی پاکت نخودچی و کشمش محال. بهش عزیز میگفتید. با او همیشه قصه و سوغاتی و غزل، با او به قول ما نوه ها عشق و حال. غیر از علی نبرد به لب نام دیگری، پیشش پدر بزرگ تمام و کمال بود. مادر بزرگ سوی خدای بزرگ رفت، او مرد این همیشه برایم سوال بود. هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، او هست خواجه شعر تو شاهد مثال. ارادتمند شما. خیلی خوب، کار خوبی کردید برای مادر بزرگ شعر گفتید. خیلی خوب، خیلی خوب. زنده باشید.